این هم دسته تراشیده شده کموچه، جای گوشی‌هاش هم در اومده، سوراخ‌هاش هم قبل از اینکه به تراشیم زدیم که دیگه مشکل پیدا نکنه. بعدش میمونه پاشنه‌ای که باید بزنیم که اینو باید از اینجا ببریمش. یه تیکه پاشنه حالا هر چقدر که چوبمون رسید واسهش درست کنیم که وقتی رو کاسه میشینه به این صورت این قالب این زاویه میگیره که میشینه روی کاسه به این صورت. چکش هم ملزومات کار اومد. یه دونه میخ ریز میزنیم اینجا، کجا؟ دقیقا بغل تک. و میخوامونش روی تک که این تک تکون نخوره. از پایینم یه دونه میخ میزنیم به همین صورت. یه میخ هم اینجا میزنیم که اینو بچسبونیمش به توقه. این اولیشو فقط اینجوری میخ میزنیم. ترک بعدی که خواستیم بچسبونیم، علاوه بر اینکه اینجا رو چسب میزنیم، این بغلی هم که میخواد بره به چسب به این ترک قبلی باید چسب بخوره. یعنی اینجا چسب میخوره، اینجا هم چسب میخوره. این نگاه میکنیم این درز نداشته باشه. وقتی درز نداشته همه چیش میزون بود، یه میخ اینجا میزنیم بغلش که اونور نره، یه میخ هم اینجا میزنیم بغلش. یه کشم میندازیم دورش. جفتشون میکنیم هیچ دردی نداشته باشه. تمام که شد، این نصفه ای که عرض کردم چسب نزده بودیم و پرکه کردیم، شروع میکنیم از این قسمتی که چسب زدیم دور توقه ادامهش میدیم. اینقدر میچسبیم تا برسیم به این انتهای این ورش. یعنی یه نصفه شما بدون چسب چسبونیم که ترکام همه چسبید به توقه، یه نصفه شو به توقه نمیچسبونیم، روی توقه چسب میزنیم که اون لبش بهش نچسبه. چرا؟ چون بعد که میخوایم در بیاریم بتونیم جداش کنیم از هم. وقتی جداش کردیم، کامل شد جداش کردیم، برسیم به این مرحله این تموم شده. الان قسمتی که جدا کردم چسبوندم به هم. دو تا چیچی داریم دیگه، دو تا کاسه داریم میچسبونیش به هم دیگه، به این صورت میشه. اینو چسبوندم که خوش بعدش یا خراطیش کنم یا با دست تمام این لبه های کمی که داره با چوب صاف و سنباده میزنم صافش میکنم. این لبش هم تنظیم میکنم قشنگ، سنباده میزنم، چوب صاف میزنم، اینا رو صاف کنم. این ورش هم که میخوام یه دست بشه رو همون تخت سنباده که داشتیم به این حالت وقتی اینا رو باز کردم میکشم اینقدر تا صاف شه. خب این تش اینجوری مونده و وقتی کاره این تموم شد، تموم سنباده کاری و نش تموم شد، اینو میزنی اینجا با چسب و پیش دستی میبندیم. دسته رو تراشیدیم، گوشی ها هم تراشیدیم جا، گوشی ها رو در آوردیم آماده. میایم این بیخ دسته هم درست کنیم، پاشنه رو میچسبونیم روی با اون زاویه‌ای که باید روی کاسه بشینه. حالا ما این دسته آماده است، ما روی کاسه نصبش کنیم. چسب کف پاشنه رو میزنیم که روی کاسه بچسبونیمش.
چسب روی کاسمون هم میزنیم. این اول سوارش کنیم تا بعدا که خوش شد پینشو بزنیم، پین چوبی بزنیم. این مرحله سوراخ زدن دسته و کاسه است برای نصب سیمگیر. بله میرسیم به رنگ کردن ساز که با لاک‌الکل این کار انجام میدیم. یک دست که زدیم میذاریم خشک بشه، 2-3 ساعت بعد دوباره دست دوم میتونیم بزنیم. این دست اولو بهتر اینه که حسابی بمالیم اینو تا لاک قشنگ به خوردش بره.